سلام، من زهرا هستم. به کانال من خوش اومدید. همراه من باشید تا انتهای این ویدیو. به نام مهربان ترین نقاش هستی. دوستان عزیزم، امروز میخوایم با هم ادامه داستان کاور دفتر رو ببینیم. ممنونم از اینکه همراه من هستید. دوستان خوبم، ما برای اینکه رنگامیزی کارمون رو شروع کنیم باید از پشتی ترین قسمت نقاشی شروع کنیم. الان قسمت لبه پشتی کلاه قسمتی است که من میخوام شروع کنم بکنم. اما قبلش یه نکته رو بگم. ببینید، ما وقتی میخوایم رنگ هامون رو تیره کنیم، اگر مستقیما بیایم رنگ مشکی رو با اون رنگی که میخوایم قاطی کنیم، یک رنگ تیره کدر به ما میده. ما به جای این که مشکی رو مستقیم مثلا اینجا با بنفش بیایم قاطی کنیم، میام یک ترکیب مساوی از سبز و قرمز درست میکنم. حالا سبز و قرمز چیه؟ دو تا رنگی هستن که تو دایره رنگی مقابل همدیگه قرار گرفتن که به اینا میگیم رنگ‌های مکمل. شما رو دایره رنگی رو اگه نگاه کنید، رنگ‌هایی که روبروی هم قرار دارن وقتی که با هم ترکیب میشن یه رنگی شبیه رنگ مشکی به شما میدن که ما برای تیره کردن رنگ ها اگه از اونها استفاده کنیم، تیرگی که به ما میده دیگه کدر نیست. حالا من قسمت پشت کار لبه کلاهم رو میخوام مستقیما با مشکی رنگ کنم. یه کوچولو هم توش بنفش میارم، خیلی کم، ولی میخوام اون قسمت رو مستقیم با خود مشکی رنگ کنم. اما برای بقیه جاها وقتی شما میخواید بنفش رو تیره کنید، یا باید بیاید برای بنفش که ترکیب قرمز و آبی هست، یا باید بنفش رو با آبی ترکیب کنید برای تیره تر کردنش، یا اینکه بیاید این ترکیب مکمل رو درست کنید و با ترکیب مکمل تیرگیتون رو ایجاد کنید. حالا برای رنگ پوست صورتش شما نیاز دارید به رنگ زرد، سفید و قرمز. یه نوک قلم قرمز، 2 تا نوک قلم زرد رو با هم که ترکیب کردید یه رنگی به شما میده. شما دیگه بعدش اینقدر سفید اضافه کنید تا به اون رنگی که مد نظرتون هست برسید. من اینجا چون صورت خیلی کوچولو بود دیگه سایه پردازی خاصی براش انجام ندادم. با همون رنگی که به دست آورده بودم صورتش رو رنگ کردم. برای رنگ موهاش من از طلایی استفاده کردم. طلایی مونمارت جزو بهترین طلایی است که به نسبت قیمتش رنگ طلایی بسیار خوبیه تو بازار. اما من در نهایت طلایی رو با همین ترکیب تیره‌ای که درست کرده بودم ترکیب کردم و یه مقدار روی کار آوردم. یعنی طلایی تنها نذاشتم موهاشو، ترکیبی از طلایی و اون رنگ تیره‌ای که ساخته بودم برای موهاش استفاده کردم. مرحله بعد مرحله قسمت بالای کلاهه. قسمت بالای کلاهش رو من ترکیب تیره‌ای که ساختم به اضافه بنفش میام با استفاده از این 2 تا رنگ قسمت بالایی کلاه رو، لبه بالای کلاه رو رنگ‌آمیزی میکنم. اینم بهار خانم که وسط کار اومد از من پاستیل گرفت و نشست در مورد نقاشی برای من نظر بده. خب ببینید دوستان، من قسمت لبه های کلاه رو میام یه مقدار سفید میارم. با این سفید یک سفیدم رو یعنی میذارم و محو میکنم داخل بنفشم. اگر که خواستید یه جاهای کوچولویی میتونید حتی سفید رو باقی بذارید. این یه جور سایه پردازی کوچولوی اون لبه بالای کلاه برای ما ایجاد میکنه. ببینید دوستان، من یه سری نوشته اومدم روی کار اضافه کردم. شما اگر خواستید نوشته اضافه کنید میتونید از نرم افزارهایی که مرتبط هست بیاید استفاده کنید و فونت‌های مختلف رو امتحان کنید. بعد با استفاده از کاربن مشکی
منتقل میکنید روی کارتون یا فقط دورگیری میکنید یا اینکه میتونید داخل اونها رو هم پر کنید. حالا این فقط البته تا اینجا با کاربن منتقل شده. چند تا دوست با همدیگه توی جنگل های هندوستان مشغول گردش بودن. حسابی خسته و گرسنه بودن. مرد دانایی اونها رو دید و بهشون گفت میدونم که خیلی گرسنه‌اید، اما نصیحتی بهتون میکنم، اونم این که به خوردن علف‌ها و گیاه‌های توی جنگل بسنده کنید. اینجا پر از بچه فیل‌هاییه که خوراک لذیذ و لطیفی هستن. اما اگه هوس خوردن اون بچه فیلا رو کنید، مادرشون به سراغتون میاد و انتقام سختی ازتون میگیره. کمی جلوتر بچه فیلی دیدن. گرسنگی و حرص جلوی چشماشون رو گرفت و نصیحت مرد رو فراموش کردن. بچه فیل رو شکار کردن و با اون یک کباب حسابی درست کردن. یک نفر از بین اونها نصیحت مرد دانا رو گوش داد و کباب بچه فیل رو نخورد و بیدار نشست. اما بقیه بعد از خوردن کباب بچه فیل آرام آرام پلک هاشون سنگین شد و به خواب رفتن. کمی بعد مادر بچه فیل از راه رسید. اول سراغ مرد بیدار رفت و دهنش رو بو کرد. دور اون گشت و رفت سراغ بقیه. دهنشون رو بو می کرد و بوی بچه فیل رو می فهمید و بعد اونها رو زیر پا لگد می کرد. قطعاً خدا هم روی بنده هاش غیرت داره. اگه دهنمون بوی از بدی به دیگران میده، منتظر انتقام مادر بچه فیل باشیم. ببینید دوستان، ما 2 تا تور به اندازه لبه های کارمون بریدیم. این 2 تا تور رو لبه های کار میایم دوخت میکنیم. بعد میایم با استفاده از 2 تا سنجاق از 2 طرف اون 5 سانت زاپاس رو به داخل کار تا میکنیم. 5 سانت زاپاس از هر 2 طرف گذاشته بودیم، به داخل کار تا میکنیم. بعد آستر رو روی کار قرار میدیم. ما آسترمون رو دیگه بدون زاپاس 5 سانتی در نظر گرفته بودیم، اما از بالا و پایین 1 سانت زاپاس داریم که دوخت میکنیم. خب دوستان، ببینید تا این مرحله کار انجام شد. دوخت تورها رو انجام دادم، لبه های کار رو 5 سانت برگردوندم. حالا آستر رو روش قرار میدم و با 1 سانت زاپاس دوخت رو انجام میدم. میتونید برای فیکس کردن آسترتون به پارچه از سوزن تهگرد استفاده کنید. 2 طرف با 1 سانت زاپاس دوختم رو انجام میدم. اضافات کارم رو هم قیچی میکنم، نخار یا تور هرچی که اضافه هست قیچی میکنم و بعد کار رو برمیگردم. وقتی که کارتون رو برگردوندید، لبه های کار رو با استفاده از یه شیء نوک‌تیز به آرامی، مثلا با بشقاب یا با یه قیچی نوک‌تیز، لبه های کارتون تمیز و تیز برگردونید به سمت بالا تا گوشه های کارتون تمیز باشه. اینم نهایت کار، اینم پشت کار. خب دوستان، اینم از پایان کار، این از جلد روش و اینم از داخل کار. حالا دفترمون رو میاریم و داخل این کاورمون قرارش میدیم. من یه سری نمونه های دیگه هم قبلا درست کرده بودم، براتون آوردم که نشونتون بدم. یه دونش رو اونم با پارچه درست کرده بودم و یکی دیگهش رو هم با چرم درست کرده بودم.
کاری رو که با چرم انجام داده بودم دورش رو با نخ کاوا دندون موشی زدم. زندگیتون پر از لحظه های شاد. ممنون از همراهیتون.